سلام. آموزش امروز تعویض لنت عقب پژو پارسا داریم. طرح F7 معمولیش جور دیگه، این طرح F7 بریم برای باز کردن و تعویض لنت عقب پارسا. دو تا خار پولک فنر اینجا داره، یکی این بالا داره، آزادش میکنه با یه انبرد است به این شکل، یکی هم این پایینه. پشت پیما با دست میگیریم، با چرخوندن آزادش میکنیم. یه دونه سیم ترمز دستی داره، آزادش میکنیم. با یه دو سو اهرم میکنیم، این دوتا را از سر جاش میندازیم بیرون. فنر را آزاد میکنیم به این شکل، کاملا لنتا بیرون میکشیم. لنتا را کاملا بیرون کشیدیم. یه فنر پایینه آزادش میکنیم به این شکل. نگه دارنده ریگلاژا آزادش کنیم، فنر را آزاد میکنیم. ریگلاژا تا آخر میخوابونیم تا لنت به راحتی اوراق شه. لنت جدید رو آماده سوار کردن میکنیم. به این شکل شیار داره، ریگلاژ میره سر جاش. لنت رو سمت پشتش قرار میدیم، این فنر رو میزنیم اینجا. باز برش میگردونیم فنر و نگه دارنده ریگلاژ رو میزنیم اینجا. یه سوراخ اینجا داره، میندازی تو پیم، میاری بالا، این سمت به راحتی میره تو. الان آماده سوار کردن. بریم برای سوار کردن. یه سمت اول میزنیم، سمت دیگه هم به این ترتیب سوارش کنیم. خارا پولکشو میزنید جو. لنتا رو سوار کردیم، یه خارا یه فنر رو پولک ها داریم، میزنیم سر جاش با یه انبرد است به راحتی. این خارا پولک هم باید جا بره. نگه دارنده لنت این خارا پولک با چرخوندن یک کمی پایین داره که ما از قبل زدیم جا. سیم ترمز دستی داریم، سر جاش قرار میدیم. یه دونه فنر یه پایین داره، با یه دو سو میزنیشون سر جاش. برای ریگلاژ کردن با یه دو سو اهرم میکنیم. خود
این نوع لنت به خاطر به راحتی میشه ریگلاژ چرخ انجام. اهرم میکنیم رو سمت بالا. ریگلاژ انجام میدیم جوری که کاسه چرخ حالت آهن ربایی پیدا کنه. کاسه چرخ از قبل لبه این اولش داشت که ما با سنگ صافش کردیم. ریگلاژش کنه جوری که حالت آهن ربایی پیدا کنه. لنت از طریق این پیچ ریگلاژ طریق آهن ربایی پیدا کرد کافی. این هم از آموزش تعویض لنت عقب پژو. امیدوارم از آموزش خوشتون اومده باشه.